دوستان عزیز سلام، به دومین قسمت از فصل کانادایی خیلی خوش اومدین. من سیاوش شکریان هستم و از اینکه در قالب این برنامه میزبان توجه شما خیلی خوشحالم. قبل از اینکه به موضوع قسمت دوم بپردازم، میخوام از تمام دوستانی که لطف کردن، محبت کردن، برای ما سوال فرستادن و پیام‌های محبت آمیز برای ما فرستادن خیلی خیلی تشکر کنم. مرسی که با ما در تماس هستین و خیلی ممنون که به ما انرژی میدین. این برنامه مال شماست، پس خواهش میکنم که ادامه بدین، سوالاتتون رو برای ما بفرستین و با ما در ارتباط بمونین. من برای قسمت دوم تصمیم گرفتم که یک اوورویو کلی از شیوه‌های مهاجرت به کانادا ارائه بکنم و این یه اوورویو خیلی کلیه که امیدوارم در برنامه‌های بعدی و با مشارکت شما بتونیم این رو جزئی تر بکنیم و با توجه بیشتری به برنامه‌های مختلف بپردازیم. در کانادا کلا برای مهاجرت به کانادا شما دو جور میتونین به آمدن به کانادا فکر کنین. یکی به صورت موقت که بهش میگن temporary resident که تعریف ویزا رو داره و یکی به صورت دائم که بهش میگن permanent residence یا اقامت دائم. زیر شاخه ویزا ما سه جور ویزا داریم که ویزای توریستی یا ویزای ویزیتوریه که حالا شما میتونین بیزنس ویزیتور باشین یا اومده باشین خانواده‌تون رو ببینین. ویزای تحصیلی داریم و ویزای کار. در بحث ویزا و اقامت موقت چیزی که خیلی مهمه، فارغ از اینکه کدوم از این ویزاها رو شما براش اقدام میکنین، اینی که به افسر مهاجرتی که میخواد راجع به پرونده شما تصمیم بگیره نشون بدین و ثابت بکنین که بعد از پایان دوره ویزاتون به کشور خودتون برمیگردین. چون اگه این نتونین این رو اثبات بکنین و افسر قانع بشه، اپلیکیشن ویزای شما رو حتما ریفیوز خواهد کرد. پس در نتیجه زیر شاخه ویزا ما یا ویزای ویزیتوری داریم یا ویزای تحصیلی داریم یا ویزای کاری داریم. برای ویزای ویزیتوری خب شما باید حتما به افسر نشون بدین که من به چه قصدی دارم میام کانادا، کجا میخوام بمونم، چقدر میخوام بمونم و آیا توانایی مالی کافی برای آمدن به کانادا، ماندن به کانادا و برگشتن از کانادا به کشور خودم رو دارم یا نه. توی ویزای تحصیلی و ویزای کاری هم همینه، با این تفاوت که هدف فرق میکنه. توی ویزای تحصیلی شما باید نشون بدین که هدفتون از اومدن به کانادا تحصیله و برای تحصیل حتما باید نامه پذیرش داشته باشین از یکی از مؤسسات آموزشی که دولت کانادا تعیینش کرده و به اصطلاح ما بهش میگیم DLI یا Designated Learning Institution. پس اگر شما از DLI پذیرش دارین، اون پذیرش رو کنار تمام اون موارد دیگه مثل این که من توانایی مالی کافی برای اینکه بیام کانادا، شهریه‌ام رو بدم، در کانادا بمانم و بعد از اتمام تحصیلم از کانادا خارج بشم و به کشور خودم برگردم، شانستون برای ویزای تحصیلی بالاست. توی ویزای کاری اما خب شما باید اول یک کاری در کانادا پیدا کرده باشین که یک پیشنهاد کاری به شما داده باشه که به خاطر اون پیشنهاد کار شما شامل قانون ویزای کار باشین. برای گرفتن پیشنهاد کاری چیزی که خیلی مهمه معمولاً LMIA یا Labor Market Impact Assessment هست که تعریفش اینه که وقتی که یک کارفرمایی میخواد یه نیروی کار غیر کانادایی رو استخدام بکنه، باید حتما به دولت کانادا نشون بده که چرا استخدام اون نیروی کار غیر کانادایی اختلالی در بازار کار کانادا ایجاد نمیکنه. و این خیلی طبیعی و منطقی هست، به خاطر اینکه خب کانادا همیشه داره سعی میکنه که تمام جاهای کار خالی رو با نیروی کانادایی و نیرویی که در کانادا هست پر بکنه تا اینکه نیروی خارجی. در نتیجه برای خیلی از کارها و بیشتر ایمپلویمنت ها شما احتیاج دارین که کارفرما LMIA رو بگیره و با یک LMIA مثبت که به اپلیکیشن شما اضافه میشه شما بتونین ویزای کار رو دریافت بکنید. اما شرایطی هست که قانونگذار گفته من حاضرم به خاطر کانتریبیوشن ها و به خاطر مزایایی که یک سری از پوزیشن های خاص و یک سری از برنامه‌های خاص برای کانادا ایجاد میکنه، من نگران اختلال در بازار کار کانادا نباشم، که میشه مثل برنامه‌هایی مثل ویزای کارآفرینی که میگه من احتیاج به LMIA ندارم چون شما داری میای کاری رو راه بندازی که اون کار برای کانادا در اصطلاح قانونی significant benefit داره یا مزایای خیلی مهمی داره. یا مثلا برنامه ویزای کار ICT یا intra company transfer که قانونگذار گفته چون شما داری یک شرکتی رو خارج از کانادا وارد کانادا میکنی و این برای کانادا میتونه رونق اقتصادی داشته باشه، من حاضرم بگم که در این شرایط نگران اختلال در بازار کار نیستم. پس کلا زیر برنامه ویزاها ما فهمیدیم که ویزای کار داریم، ویزای تحصیلی داریم و ویزای توریستی داریم. حالا میپردازم یکم به برنامه‌هایی که از اون طریق میتونیم برای اقامت دائم اقدام بکنید. زیر برنامه‌های اقامت دائم یکی از مهمترین برنامه‌هایی که از سال 2015 توی کانادا راه اندازی شد برنامه اکسپرس انتری هست که تعریف لفظیش میشه ورود سریع. چرا؟ به خاطر اینکه در برنامه اکسپرس انتری دولت خودش رو متعهد کرد که بیشتر از 80% پرونده‌ها رو حداقل در 6 ماه بررسی بکنه و به خاطر همین اصطلاح اکسپرس انتری رو به این برنامه دادن. توی اکسپرس انتری ما 3 تا زیر شاخه داریم. اولین زیر شاخه میشه Canadian Experience Class. Canadian Experience Class همونجوری که یا به اختصار CEC همونجوری که از اسمش برمیاد مختص کسانیه که در کانادا هستند و
حداقل 1 سال سابقه کار کانادایی دارن. پس شما برای اینکه بتونید از CEC در اکسپرس انتری استفاده کنید، مهمترین ریکوایرمنتش اینه که حداقل 1 سال سابقه کار در کانادا داشته باشین. و چیزی که خیلی مهمه اینه که سابقه کار خود اشتغالی یا سلف امپلویمنت و سابقه کاری که در دوران تحصیل با ویزای تحصیلی کسب کردین قابل قبول نیست. ولی اگر با ویزای تحصیلی اومدین کانادا، بعد از اتمام تحصیل ویزای کار بعد از تحصیل رو گرفتین و با اون ویزا موفق شدین کار پیدا بکنین و 1 سال حداقل تجربه کاری دارین، به شرط اینکه بقیه ریکوایرمنت ها مثل ریکوایرمنت های زبان و رو میت کرده باشین، میتونین وارد استخر اکسپرس انتری بشین و امیدوار باشین که زیر شاخه CEC قرعه به نامتون در بیاد، یعنی اون امتیاز رو میت بکنین و بریم برای اقامت دائم اقدام بکنین. زیر شاخه دیگه Federal Skill Worker Program یا FSWP هست که این مال نیروی کار ماهر خارج از کانادا است. ریکوایرمنت های لازمش چیه که حتما شما آزمون زبان داده باشین، CLB 7 رو گرفته باشین، حتما سابقه کار داشته باشین در ناک هایی که مشخص شده. ناک چیه؟ ناک National Occupation Classification. دولت کانادا اومده برای اینکه زندگی رو راحت کنه همه شغل ها رو کلاسه بندی کرده. شما باید برین شغلی که دارین، آکیپیشنی که دارین، ناکش رو پیدا بکنین و بر اساس اون ناک ببینین آیا برای فدرال اسکیل ورکر الیجیبل هستین یا نه. پس زیر فدرال اسکیل ورکر که مختص کسایی که خارج از کانادا هستن، شما یه سری ریکوایرمنت دارین که تازه اجازه پیدا بکنید وارد استخر بشین. یه زیر شاخه دیگه ای که اکسپرس انتری داره، زیر شاخه فدرال اسکیل ترید پروگرام هست که مثل فدرال اسکیل ورکر پروگرام کار میکنه، با این تفاوت که تمرکز و توجهش روی یک سری شغل‌های خیلی خاص‌تره که اون ناکه اینجا خیلی مهم میشه که اون ناک‌های خیلی خاص‌تری رو فدرال اسکیل ترید مد نظر گرفته و توجهش روی اونهاست که اگر شما اون ناک شغلی رو داشته باشین میتونین از این طریق اقدام بکنید. ریکوایرمنت های زبانیش پایین تره ولی در عوض میخواد از شما که یک پیشنهاد کار در کانادا داشته باشین یا سرتیفیکیت مرتبط به شغلی که دارین رو در کانادا هم عرض کرده باشین و اون رو گرفته باشین. این میشه 3 تا زیر شاخه اکسپرس انتری. به صورت خلاصه اگه بخوام بگم که امیدوارم تو برنامه‌های بعدی به صورت جزئی تر بهش بپردازیم، اکسپرس انتری اینطوری کار میکنه که شما اول میایید اگر مینیمم ریکوایرمنت ها رو داشته باشین میتونین پروفایل ایجاد بکنین و وارد اون استخر اپلیکنت ها بشین. وقتی در استخر قرار میگیرین، دولت هر از چندگاهی از این زیر شاخه ها قرعه کشی میکنه و وقتی اون امتیاز رو داشته باشین از شما دعوت میشه که برای اقامت دائم درخواست کنین که به اصطلاح بهش میگن ITA یا Invitation to Apply. پس من میام اگر ریکوایرمنت ها رو دارم بسته به هر کدوم از اون زیر شاخه ها میتونم پروفایل باز بکنم. این که در اکسپرس انتری پروفایل باز کردم لزوما معنیش این نیست که من ITA میگیرم و میتونم برای اقامت دائم اقدام بکنم. در نتیجه من باید امتیاز کافی رو داشته باشم که در قرعه ها چیکار بکنم؟ دعوت برای اقامت دائم برام صادر بشه. چیزی هم که الان خیلی مهمه اینه که در دوران کووید 19 به خاطر اینکه دولت اولویتش رو گذاشت بر روی کسانی که آلردی در کانادا هستن، تمام قرعه کشی‌هایی که در دوران کووید 19 اتفاق افتاد زیر شاخه CEC بود و نه فدرال اسکیل ورکر پروگرام یا فدرال اسکیل ترید پروگرام. که داره اکسپرس انتری که خودش همونجوری که توضیح دادم یک برنامه بسیار وسیعه. ما برنامه‌های استانی رو داریم که برنامه‌های استانی هم خودشون به نوبه خودشون خیلی وسیعه و اونجوری که کار میکنن اینه که دولت فدرال به دولت‌های استانی اجازه داده که با توجه به نیازهایی که در استان اونها هست بیان برنامه‌ها و ساختارهای مهاجرتی رو تعریف بکنن که بر اساس این ساختارها و بر اساس نیازهای ویژه استانی بتونن مهاجرین خودشون رو نامینیت بکنن یا نامزد بکنن، بعد بدن به دولت فدرال که دولت فدرال تصمیم بگیره راجع به ادمیسیبیلیتیشون و بهشون اقامت دائم بده. توی برنامه‌های استانی خب تنوع خیلی زیادی هست، باز هم فرصت خیلی زیادی میخواد که ما بهشون به جزئیات بپردازیم، ولی برای این برنامه و برای مقاصد قسمت دوم من به صورت کلی میگم که این برنامه‌ها به صورت کلی چطور کار میکنن. باز هم برنامه‌های استانی زیرشاخه‌های زیادی داره. مثلا یکی از زیرشاخه‌های برنامه استانی زیرشاخه کارآفرینیه که توی زیرشاخه کارآفرینی منطق برنامه اینطوری کار میکنه که میگه اگر شما یک کارآفرینی هستی که دارای سابقه مالکیت و مدیریت کسب و کار در کشور خودت بودی، میتوانی بیای تو استان ما یه بیزنسی رو راه بندازی یا یه بیزنسی رو بخری و با خریدن و یا راه اندازی اون بیزنس یه ویزای کار بگیری، یک قرارداد با دولت استانی امضا بکنی و بعد از پایان اون ویزای کار گزارش بدی به دولت استانی. اگر تعهدات قراردادیت رو انجام داده باشی، استان نامینیتت میکنه که با نامینیشن استانی میتونی به اقامت دائم برسی.
یه زیر شاخه دیگه برنامه استانی مثلا occupation in demand هست که یک استانی اومده گفته من در استان خودم با توجه به نیازهای خودم این شغل و این شغل و این شغل رو احتیاج دارم. پس اگر شما در این شغل و این شغل و این شغل سابقه کار داری و الان در کانادا در این شغل و این شغل و این شغل یک پیشنهاد کاری داری، من شما رو نامینیت میکنم برای اقامت دائم. یکی دیگه از زیر شاخه‌های برنامه‌های استانی مثلا اینطوری کار میکنه که برای اینترنشنال گریجویت ها هستن یا فارغ التحصیلان خارجی که میگه اگر شما بودی در استان من در یک سری از رشته‌های خاص که باز اون رشته‌ها رو من بر اساس نیازهای کاری و اقتصادی استانم تعریف کردم و در یک سری از مقاطع خاص این تحصیلاتت رو انجام دادی و با موفقیت تموم کردی، من شما رو نامینیت میکنم که به اقامت دائم برسیم. مثلا در اونتاریو ما در حال حاضر یک برنامه استانی داریم که میگه اگر شما فوق لیسانس یا پی اچ دی گرفته باشی از استان اونتاریو، فارغ از اینکه رشته ها رو انتخاب کرده باشه، استان شما رو نامینیت میکنه برای پرمننت رزیدنسی. یه شاخه دیگه یه برنامه‌هایی که شما میتونین برای اقامت دائم ازش استفاده کنین برنامه فدرال سلف ایمپلوید هست یا برنامه خوداشتغالی فدرال. برنامه خوداشتغالی فدرال به شما اجازه میده که اگر سابقه کار در یک سری از رشته‌های فرهنگی و ورزشی به صورت خود اشتغال در کشور خودتون داشتین و قصد این رو دارین که بیاین به اقتصاد کانادا با راه اندازی کسب و کاری در همون رشته‌ها کمک بکنین، این دوتا ریکوایرمنت رو کنار هم بذارین، شما الیجیبل خواهیم بود که از طریق برنامه فدرال سلف ایمپلوید برای اقامت دائم اقدام بکنین. این برنامه یه برنامه امتیاز محوره، ولی خب امتیازش به سختی و به رقابتی بودن اکسپرس انتری نیست، به خاطر اینکه باز تمرکزش روی رشته‌های خاصیه که برای اینکه بدونین اون رشته‌ها چیه هم میتونین به وبسایت اداره مهاجرت مراجعه بکنین، هم به وبسایت ما که به صورت کامل راجبش توضیح دادیم. برنامه دیگه برنامه ویزای استارتاپ یا استارتاپ ویزا پروگرام هست که برنامه ویزای استارتاپ هم مبناش یک کسب و کار استارتاپیه. استارتاپ در قانون تعریف نداره، باز به صورت جزئی در برنامه مختص به خودش بهش خواهیم پرداخت، ولی به صورت کلی این برنامه اینطوری کار میکنه که اگر شما یک کسب و کار استارتاپی دارین تا سقف 5 تا سهامدار اون کسب و کار استارتاپی به شرط اینکه اون استارتاپ تونسته باشه حمایت از یکی از سازمان‌هایی که دولت تعیینش کرده که به اصطلاح بهش میگیم designated organization رو کسب کرده باشه، به علاوه آزمون زبان و نشون دادن توانایی مالی برای ستل کردن در کانادا، شما رو الیجیبل میکنه که برای اقامت دائم اقدام بکنید. برنامه دیگه برنامه اتلانتیک هست، یعنی اتلانتیک ایمیگریشن پروگرام، که این یه برنامه بود که به صورت پایلوت شروع شد و الان شده یک برنامه دائمی به خاطر اینکه نیاز بسیار بسیار فاحشی به نیروی کار در این 4 تا استان آتلانتیک یعنی پرنس ادوارد آیلند، نیو برانزویک، نیوفاندلند و لابرادور و نووا اسکوشیا هست. این 4 تا استان اومدن این برنامه رو اول به صورت آزمایشی استفاده کردن و چون خیلی نتایج خوبی ازش گرفتن برنامه رو دائم کردن. خود این برنامه 3 تا زیرشاخه داره که اون زیرشاخه‌ها به صورت باز کلی و برای مقاصد قسمت دوممون بسنده میکنم که بگم به صورت کلی برنامه آتلانتیک اینطوری کار میکنه که اگر شما یک پیشنهاد کاری از یکی از کارفرماهایی که در یکی از این استانهای آتلانتیک دولت مربوطه دزیگنیتش کرده و بهش اجازه داده که از این برنامه استفاده کنه به شما پیشنهاد کار بده، با همون پیشنهاد کار و با CLB و ریکوایرمنت های زبانی باز نسبتا پایینتر از اکسپرس انتری فدرال میتونین برای اقامت دائم از طریق این برنامه اقدام بکنید. شیوه های دیگه ای که شما میتونین ازش استفاده بکنین برای رسیدن به اقامت دائم کانادا میشه برنامه فامیلی اسپانسرشیپ. فامیلی اسپانسرشیپ تمام فرضش و تمام فوکسش این هست که خانواده ها رو به هم نزدیک کنه. پس اگر یک نفر در کانادا مقیم دائم یا شهروند کانادا هست، میتونه همسر، شریک عرفی یا بچه‌هایی که بهش وابسته هستن با تعریف قانون، یا پدر یا مادر و پدر بزرگ و مادر بزرگ رو اسپانسر بکنه، به شرط اینکه ریکوایرمنت های درآمدی مد نظر دولت رو در اون زمانی که اپلای میکنه داشته باشه. یه سری شرایط خاص هم هست برای خانواده‌های دورتر از پدر و مادر و همسر که اون هم شرایط خودش رو داره که اگر شما خانواده درجه اول ندارین، دولت به شما اجازه داده که در شرایط خاصی خانواده‌های دیگه مثل خواهر، برادر یا خاله، عمه، دایی و عمو رو اسپانسر بکنین، باز هم میگم در شرایط خاص. یه مسیر دیگه ای هم که هست برای اقامت دائم مسیر پناهندگیه که پناهندگی تعریف مشخصی داره که شما اگر بخواید درخواست پناهندگی بکنین حتما باید نشون بدین و اثبات بکنین که یک ترس جدی از برگشتن به کشور خودتون دارین تا یک روندی رو طی میکنین و دولت تصمیم میگیره که درخواست پناهندگی شما رو قبول بکنه یا نه. این پس یک تصویر کلی بود از اینکه کلا چه مسیرهایی برای آمدن به کانادا چه از طریق موقت و چه از طریق دائم وجود داره.
من میخوام قسمت دوم رو تموم بکنم فقط با دادن یک سری آمار راجع به طبق آخرین گزارشی که وزیر مهاجرت طبق قانون به پارلمان داده، چون وزیر مهاجرت هر سال باید به پارلمان گزارش سال قبل رو بده. الان جدیدترین گزارشی که ما داریم مال سال 2020 که سال 2019 رو کاور کرده. ما در سال 2019 5,774,342 تا ویزا صادر کردیم که از این تعداد 404,369 تاش ویزای کاری بوده، بیشتر از 700,000 تاش ویزای تحصیلی بوده و ما در سال 2019 341,180 تا مقیم دائم به خانواده کاناداییمون اضافه کردیم که از این تعداد 58% مال برنامه‌های مهاجرت اقتصادی بودن که برنامه‌های مهاجرت اقتصادی میشه تمام برنامه‌هایی که برای شما توضیح دادم به استثنای برنامه فامیلی اسپانسرشیپ و برنامه رفیوجی. من اینجا نقطه قسمت دوم فصل کانادایی رو میذارم. لطفاً با ما در تماس باشین، به ما بگین که راجع به کدوم از این برنامه‌ها بیشتر می‌خواید بدونین و کلاً سوالاتتون رو برای ما بفرستین. تا قسمت دیگه، خدا نگهدار.